سلام دوستان، این سپر عقب جلوی مزدا نیو هستش که ما تعمیر کردیم و فرستادیم برای رنگ. الان آماده است که ببندیمشون روی ماشین. متشکر میشم که ما رو دنبال کنید تا من بتونم ویدیوهایی از بازوبست و تعمیر و جوش و وقتی سپرتون قور شد چجوری قوریشو به راحتی در بیارید براتون بذارم. ما رو حتما سابسکرایب کنید، دنبال کنید. متشکر میشم ازتون.